آقا مخلصیم، خسته نباشید بچه‌ها. یه ویدیو براتون آماده کردم در مورد بایپاس آیکلود آیفون. فکر میکنم اولین و کامل ترین ویدیوی در مورد بایپاس آیکلود باشه به زبان فارسی. امیدوارم به دردتون بخوره. قبل از هر چیزی ممنونم ازت حسین جان که این اطلاعات رو در اختیار ما و بچه‌ها قرار دادید. امیدوارم همیشه موفق و معید باشید. آره. خب امروز ما مبحث باز کردن آیکلود بدون سیگنال رو داریم. حالا بدون سیگنال کجا به درد ما میخوره؟ وقتی که گوشی بیسباندش پریده باشه. وقتی گوشی بیسباندش پریده باشه ما از این حالت استفاده میکنیم. گوشی رو میتونیم بیاریم بالا. حالا چه آیکلود داشته باشه چه نداشته باشه. بعضی وقتا وقتی آیکلود هم نداره گوشی بالا نمیاد وقتی بیسباند نداره. بعد حالا دو تا حالت داره. یه حالت رم دیسکه، یه حالت جلبریکه که از هر دو حالت ما تست میکنیم و باز میکنیم و نشونتون میدیم. خب ما میخوایم برای باز کردن این گوشی از نرم افزار EFT Pro استفاده کنیم. اول میایم تو سرفصل اپلش تو قسمت رم دیسک ادوانس و اینجا باید بریم اول قسمت هلو تو نورمال مود، یعنی همین حالتی که گوشی اپل آیدی رو داره رو حالت عادی وصل میکنیم. میایم روی گزینه without change SN کلیک میکنیم، یعنی میخوایم هلو رو باز کنیم یه فایل برامون بسازه و SN گوشی هم عوض نشه. استارتش میکنیم یه فایل خود باکس میسازه. فایل رو ساخت، اینجا بهمون اوکی رو داد، همه چیزش اوکی شد. حالا باید به ترتیب کارا رو انجام بدیم. ببینین اول باید ببریم گوشی روی DFU مود و روی این حالت اول باید ببریم IPWNDIR فکر میکنم که برای همه مدل هم هست، از A7 تا A11 تمام CPU ها، تمام آیپد ها، تمام مدل ها رو جواب میده. سلام، چطوره؟ چه خبر؟ خوبی؟ خسته نباشید. اول خاموش میکنیم. سنجان سلام. چطوری؟ خوبی؟ خب کات بزن. خب گوشی رو خاموش میکنیم، میریم روی حالت DFU مود. من از تریو تولز استفاده میکنم فقط برای فهمیدنش. حالا این آیفون 7 هر مدلی باشه تا X فرق نداره، تو همین DFU باید ببریم. از خود 5S هست تا X، یعنی از iOS 12 پشتیبانی میشه تا iOS 16 و 7 فکر میکنم تا الان آمده. خب الان روی حالت برد داخل DFU نه، الان روی ریکاوری. اول میبریم روی ریکاوری. روی 7 مثلا اینجوریه، باید ولوم پایین و پاور رو نگه داریم صفحه سیاه بشه. صفحه که سیاه شد تا 5 میشماریم، بعد فقط ولوم پایین رو نگه میداریم. اول میبریم داخل ریکاوری بعد این کار انجام. بله اول میبریم داخل ریکاوری. فقط توی X فرق میکنه که میتونیم از همون اول ببریم رو DFU مود. بقیه مدل ها همه همین جوریه. حالا توی سری مثلا 5S 6S 6 پلاس اینا که هوم داره، به جای ولوم پایین فقط پاور رو میگیریم. تهش هم وقتی پاور رو ول کردیم هوم پایین رو نگه می‌داریم. هیچ فرقی نداره. حالا یه سرچ کوچیک هم بزنین DFU خیلی براش ویدیو هست، خیلی هم ساده است. ولی تایمیکو فقط باید داشته باشین، یعنی 5 ثانیه اول صفحه خاموش بشه، بعد یک از دکمه پاور رو برمی‌دارین. همین. الان رو DFU رفته، خود تریو تولز هم داره نشونمون میده. خب الان ما میزنیم اینجا که این حالت رو برامون ببرتش رو این حالت. خب اوکی و بهمون داد، رفت رو حالت. بعد حالا بوت به این میگم بوت رم دیسک. اول میره رو این حالت، بعد بوت میشه روی رم دیسک. حالا هر کدوم از اینا رو میتونیم انتخاب کنیم. الان دیوایسمون آیفون 7 فرقی نداره. اینا به صورت پیش‌فرض خودش دانلود میکنه. اگر خودتون هم فایل داشته باشین از اینجا براتون میتونه انتخابش کنه. خب من فایل داشته باشیم، فایل یعنی از کجا میشه دانلود کرد؟
فایلش و خود سایتش یه سری فایل در اختیارمون میذاره، بعد یه سری نه سایت پشتیبانی خودی. آره ایزی فرمور هستش. اگر باکس های دیگه هم هستن، مثلا آنلاک تولز هم یه سری فایل میذاره، میشه از اون هم استفاده کرد، ولی همیشه فایل های خودش جواب میده، خودش به صورت خودکار دانلود میکنه. مثلا نگاه کنین الان من استارت رو میزنم، فایلش رو نداشت، خودش شروع میکنه به دانلود کردن. چرا فیل داد؟ ولی اشکال نه دوباره اوکیش. صفحه تغییر کردم، این چند رو به تصویر کرد. آره خب فایل بوت رم دیسکی که دانلود کرده بود و روش رایت کرد، الان دستگاه روی بوت رم دیسک هستش. الان ما باید چیکار کنیم؟ میریم گزینه سوم، همون هلو، همون فایلی که ما ساختیم. الان باید اون فایل رو بزنیم که با اون فایل بازش کنه. ببینین اول باید اینو زد، اکتیو دیوایس رو باید زد. اگر بهتون این ارور رو داد، بعد گزینه بالاشو زد. گزینه بالا فایل رو یه حالتی فیکس میکنه روش. حالا ببینیم اینو بزنیم الان جواب میگیریم یا نه. فایل گرفتیم. خب اینو باید بزنیم 11 تا 17. خب 11 تا 17 رو باید میزدیم چون گوشمون 7. من 16 رو میزدم، اشتباه زدم. اینو الان باید بزنیم. الان باید فایلمون رو قبول کنیم. خب اینجا از همون میپرسه که میخوای بیاد بالا کامل، بعد استوب شد آپدیتش. میگیم آره. اوکی و تمام. الان باید گوشی خودش ریبوت شه. تمام. گوشی اومد بالا، البته بدون آنتن، و وقتی که ما کد IMEI رو بزنیم هیچی نمیاد. ولی خب
هر اپل آیدی که بخوایم میتونیم روش بزنیم و ریستش هم دانلود برنامه یا نه توی قسمت نه آیکلود هیچ فرقی نداره، کاملا استفاده میشه، فقط آنتن نداره. توی تنظیمات هم نشون میدی؟ بله تو ابوتش که ما بریم این قسمت آیمیای رو نشون میده، ولی خب مودم و فرمور مودم و اینا رو بهمون نشون نمیده و سیم کارت هم داخلش بره هیچ آنتنی نداره، ولی خب گوشی در کل بالاه و قابل استفاده. خب متد اولمون رم دیسک بود که رفتیم و گوشی رو آوردیم بالا، کاملا قابل استفاده و اوکی بهتون نشون دادیم. متد دوممون با جلبریکه و با یه ابزار دیگه است کلا. این یکی رو براتون انجام میدم، خیلی هم ساده تره، حالا میخوام جفتش رو داشته باشیم. خب ما این گوشی رو ریستور کردیم که دوباره بیاد بالا. این راه دوم که با جلبریک انجام میشه رو بهتون بگم. جلبریک اوایل فقط با مک انجام میشد، الان یه دونه باکس هم براش اومده، باکس GCID جلبریک باکسه که همه کارا رو با چند تا کلیک براتون انجام میده و با ویندوز هم انجام میشه. البته چون این iOS با ویندوز یکم مشکل داره، یعنی من مثلا تو کار کرش هم شاید بشه، مثلا نرم افزارت بپره، ولی خب یکی دو بار کار رو انجام بدین کامل گوشی جلبریک میشه با همون ویندوز. یعنی نیازی نیست حتما مک داشته باشین یا حتما این باکس رو داشته باشین. این باکس هم کار باش اینجوریه که فقط به برق وصل میشه، همه کارا رو خودش انجام میده. اینجا رو بگو که از این قسمت باکس باز مجدد آره دو طرفه، یه طرفش USB وصل میشه، یه طرفش تایپ C برای برقش. بعد ما اینجا جلبریک رو انتخاب میکنیم، گوشی رو نورمال موده خودش ثبت میکنیم، ردو بگیره، فهمید رو نورمال مود iOS شو بهمون میگه ببرش رو ریکاوری. دکمه رو که بزنیم خود گوشی به صورت خودکار میره روی ریکاوری. بله حالا ما دوباره دستی باید اینو ببریم رو DFU مود. DFU مود هم که عین همون دفعه قبل پاور و کلید ولوم دون رو با هم میگیریم، نگه میداریم تا صفحه سیاه بشه. وقتی صفحه سیاه شد برای 5 ثانیه نگه میداریم و پاور رو ول میکنیم. خب گوشی رفت رو DFU مود. اینجا برامون جلبریک باز شد، دوباره میزنیم رو جلبریک. اینجا 3 تا حالت داره، مثلا 2 تا حالت برای iOS 12 تا 14 داره، یه حالت هم برای iOS 15 تا 16 داره که این iOS 15 ما میریم حالت آخری رو انتخاب میکنیم و کلیک میکنیم. کانفیرم میزنیم. خب گوشی داره جلبریک میشه، یه مقداری که نور چیز میافته داخلش. خب همینجور و تمام گوشی جلبریک شد. حالا راههای دیگه‌ش هم هست دیگه، راههای دیگه با ویندوز و مکه. حالا با ویندوزش هم بهتون توضیح میدم. خب میخوام با نرم افزار وینران اینو جلبریکش کنیم با ویندوز. گوشی رو حالت نرمال آوردیم، وصل کردیم، گوشی رو خونده، کاملا iOS رو فهمیده. نکست رو میزنیم، اصلا چیزی هم تغییر نمیدیم، خودش میبره رو ریکاوری مود. بعد اینجا برامون آورده میگه که ببرش رو DFU مود. روشش هم بهمون گفته تا کلیک استارت رو زدی بعد ولوم دون و پاور رو بگیری. فقط تا استارت رو زدیم باید بگیریم، نها کنیم 5 ثانیه باید بگیریم. بعد 5 ثانیه کلید پاور رو هم میشه. نرفت رو DFU مود، باید دوباره بزنیم بره. الان خودش دوباره برامون میاره. خب یه بار دیگه استارت، 1 2 3 4 5. خب فقط ولوم دون رو بعدش نگه میداریم و پاور رو ول میکنیم.
رفت رو حالت، خونده، شناساییش کرد، DFU موده و داره کار رو انجام میده. ثبت میکنیم. خب بوت رو گوشیش هم شروع شد، یعنی داره کار درست انجام میده. رو سیستم هم بهمون آل داون رو داد. حالا فقط باید وایسیم رو نورمال مود بیاد بالا. و اینکه این جلبریک پایداری نیست، یعنی اگه گوشی خاموش روشن بشه این جلبریک میپره. پس الان که اومده بالا باید کار رو انجام بدیم و تمام بشه دیگه این جلبریک میپره. برای باز کردن از نرم افزار آنلاک تولز استفاده میکنیم. آنلاک تولز سرفصل اپل داره. وقتی بریم رو سرفصل اپلش، تو قسمت رم دیسک این پایین ما یه گزینه داریم، بایپس هلو جلبریک. وقتی روش بزنیم 2 تا حالت رو برامون باز میکنه. میگه که یکی تو حالت چنج سریال که منظور SN گوشیه. SN گوشی رو باید تغییر بدی به SNی که آنلاک تولز میگه که اینجا برامون نوشته، که ما این کار رو نمیخوایم کنیم. میگیم بدون چنج کردن سریال. کلیک میکنیم، گوشی جلبریک رو حالت نرمال صبر میکنیم تا باکس کارش انجام بده. خب بایپس رو کاملا انجام داد. ریبوتش هم که خود باکس داد. صبر میکنیم بیاد بالا. اون حالت دیگه حسین توضیح میدی؟ بعضی موقع اینا گفتی جواب نمیدن. آره خیلی وقتا من دیدم مثلا سرورش رد میشه، بعد بکاپ فایل رو میسازه، بعد اینجا مثلا رو بایپس هلو بهمون فیل میده. ولی تست کنین وقتی گوشی میاد بالا، بعض وقتا نمیتونه این اسکیپشو بزنه. الان نها کنین، گزینه‌ها رو برامون اسکیپ کرد و کاملا آوردش بالا. گاهی وقتا گیر میکنه نمیتونه فقط این اسکیپو بزنه، یعنی شما این کار رو فقط باید دستی انجام بدین. ولی اینجا مثلا آخرین گزینه بهتون فیل میده. تست کنیم که ببینیم بالا میاد یا نه. آره این نکته تجربه بهتون میگم، چون که پیش اومده فیل داده، ولی خب وقتی زدیم رفته جلو دیدیم کار انجام داده، فقط نتونسته صفحات رو اسکیپ کنه. درسته. و اینم کاملا آورد بالا بدون آنتن. میبینید ستاره مربع 06 مربع رو میزنیم هیچی نمیاره و گوشی آخرین ورژنش هم هست. خب نکته دیگه هست حسین جان؟ نکته دیگه این نیست. مبحث بدون آنتن کلا فعلا همین 2 تا راه براش هست، جلبریک و حالت رم دیسک. جفتشون هم سادن. این 2 تا باکس هم باکسایی هستن که خیلی زیادن. با همین باکس آنلاک تولز هم میشه حالت رم دیسک هم زد، ولی خب ارور خیلی زیادی داره. فایل‌ها دستی باید تو پوشه وارد بشن، خیلی داستان داره. یعنی این از این حالت جلبریکش استفاده کنی خیلی راحت تری. بعد نسبت این آنلاک تولز و اون برنامه دیگه EFT کدومی که راحت تره؟ ببینید EFT برای رم دیسک به نظرم خیلی بهتره، چون ارور خیلی پایینی داره، فایلاشو به صورت خودکار خودش دانلود میکنه. اوکی تره. برای جلبریک از این استفاده کنین. در کل هر کدومو دارین میتونین استفاده کنین. باکس های دیگه هم آوردن، حتما چک کنین. UMT تا جایی که من خبر دارم اضاف کرده، هیدرا اضاف کرده، EFT داره، آنلاک تولز داره، باکس های زیادی دارن. یعنی با خیلی از باکس ها میتونین کارتون رو راه بندازین و پروسش دقیقاً همینه، تو همه یکیه. استفاده کنید. ایشالله که آموزش خوبی باشه و به دردتون بخوره. خب امیدوارم دوستان این آموزش به دردتون خورده باشه و کلی ازش استفاده کن.
و اینکه این آموزش از 5S جواب میده تا آیفون X، یعنی هیچ فرقی براش نداره، داستان واسه همشون یکیه. و اینکه من تو کامنت ها جواب سوالاتونم میدم، حتما سوالی چیزی براتون پیش اومد ازم بپرسین. و اینکه تو این کار ممکنه به ارور بخوری، حتما چند بار امتحان کن. برای جلوبریک کردن، برای نمیدونم حالت رم دیسک، چند بار امتحان کن، یه بار دستت میاد و میتونی کار رو انجام بدی. کار ارور داره ولی خب به خاطر اینکه تو ویندوز انجام میشه، ولی خب کار راحتیه و راحت میتونی انجامش بدی.